به نام خالق هستی 48 قانون قدرت. قانون 43. روی قلب و ذهن دیگران کار کنید. داوری، اجبار، واکنشی ایجاد می کند که در نهایت علیه شما کار خواهد کرد. شما باید دیگران را اغوا کنید که بخواهند در مسیر شما حرکت کنند. شخصی که اغوا کرده اید تبدیل به وفادار شما می شود و راه اغوا کردن دیگران این است که روی روانشناسی و ضعف‌های فردی آنها عمل کنید. افراد مقاوم را با کار کردن روی احساساتشان نرم کنید. بازی کردن با چیزهایی که برایشان عزیز هستند یا چیزهایی که می‌ترسند. قلب و ذهن دیگران را نادیده بگیرید. با این کار آنها از شما متنفر خواهند شد. سرپیچی از قانون. در نزدیکی پایان سلطنت لویی 15 به نظر می رسید که تمام فرانسه برای تغییر ناامید به نظر می رسد. هنگامی که نوه و جانشین منتخب پادشاه لویی 16 آینده با دختر 15 ساله امپراتور اتریش ازدواج کرد، فرانسوی ها نگاهی به آینده داشتند که امیدوار کننده به نظر می رسید. عروس جوان ماری آنتوانت زیبا و پر از زندگی بود. او فوراً حال و هوای دربار را تغییر داد. از با فسخ‌های لویی 15 رتبه بندی می شد. حتی مردم عادی که هنوز او را ندیده بودند با هیجان از ماری آنتوانت صحبت می کردند. فرانسوی ها از مجموعه معشوقه هایی که بر لویی 15 تسلط داشتند منزجر شده و مشتاقانه منتظر خدمت به ملکه جدید خود بودند. در سال 1773 زمانی که ماری آنتوانت برای اولین بار به طور عمومی در خیابان‌های پاریس ظاهر شد، جمعیت تشویق کننده دور کالسکه او جمع شدند. او به مادرش نوشت چقدر خوشبختم که در موقعیتی قرار گرفتم که در اون میشه محبت گسترده‌ای رو با هزینه کم به دست آورد. در سال 1774 لویی 15 درگذشت و لویی 16 تاج و تخت را به دست گرفت. به محض اینکه ماری آنتوانت ملکه شد، خود را با لذت‌هایی که بیش از همه دوست داشت رها کرد. سفارش و پوشیدن گرانترین لباس‌ها و جواهرات در قلمرو با زیباترین موهای تاریخ، کت‌های حجاری شده او به اندازه 3 فوت بالای سرش و برگزاری جشن‌های مفصل و مجلل. او تمام این هوس‌ها را به صورت اعتباری پرداخت و هیچ وقت به هزینه‌ها یا پرداخت آنها خود را درگیر نمی‌کرد. بزرگترین لذت ماری آنتوانت ایجاد و طراحی یک باغ خصوصی در عدن در پتی تریانون بود. قلعه‌ای در محوطه ورسای با جنگل‌های خاص خود. باغ‌های پتی تریانون باید تا حد امکان طبیعی باشند، از جمله خزه‌هایی که با دست روی درختان و صخره‌ها اعمال می‌شدند. ملکه برای تشدید اثر شبانی از خدمتکاران دهقانی برای دوشیدن زیباترین گاوهای قلمرو استفاده کرد. او در طراحی لباسهای مخصوص دهقانان به لباسشویی‌ها و پنیرسازان کمک می‌کرد. وقتی انبارها را بازرسی می‌کرد، شیردوش‌هایش را تماشا می‌کرد که در گلدان‌های چینی ساخته شده در سرامیک سازی سلطنتی شیر می‌فشارند. ماری آنتوانت برای گذراندن زمان گلها را در جنگل‌های اطراف پتی تریانون جمع می‌کرد یا دهقانان خوب خود را در حال انجام کارهای خانه تماشا می‌کرد. این مکان تبدیل به دنیای جداگانه‌ای شد. جامعه آن به موارد مورد علاقه او محدود شد. با هر هوا و هوس جدید هزینه نگهداری پتی تریانون افزایش یافت. در همین حال خود فرانسه رو به وخامت بود. قحطی و نارضایتی گسترده وجود داشت. حتی درباریان
که از نظر اجتماعی منزوی شده بودند از خشم می جوشیدند. ملکه با آنها مانند کودکان رفتار می کرد. فقط موارد مورد علاقه او اهمیت داشتند و اینها کمتر و کمتر می شدند. اما ماری آنتوانت توجهی به این موضوع نداشت. حتی یک بار در طول سلطنت خود گزارش یک وزیر را نخواند. استانهای اطراف را نگشت، مردم را به سمت خود جمع نکرد و میان پاریسی ها قرار نگرفت. او هیچ یک از این کارها را انجام نداد، زیرا به عنوان ملکه احساس میکرد که مردم محبت خود را به او مدیون هستند و او مجبور نبود که در ازایش آنها را دوست داشته باشد. در سال 1784 ملکه درگیر رسوایی شد. به عنوان بخشی از یک کلاهبرداری دقیق، گرانترین گردنبند الماس در اروپا به نام او خریداری شده بود و در طول محاکمه کلاهبرداران سبک زندگی مجلل او علنی شد. مردم درباره پولی که او برای جواهرات، لباسها و رقصهای نقابدار خرج می‌کرد شنیدند. آنها لقب مادام کسری را به او دادند و از آن به بعد او کانون خشم فزاینده مردم شد. هنگامی که او در اپرا ظاهر شد، تماشاگران برای او هو کشیدند. حتی دربار هم علیه او مخالفت کرد، زیرا در حالی که او هزینه‌های هنگفت خود را انجام می‌داد، کشور به سمت ویرانی پیش می‌رفت. 5 سال بعد در سال 1789 یک رویداد بی سابقه رخ داد: آغاز انقلاب فرانسه. ملکه نگران نشد. به زودی او آرام میشد و می توانست زندگی لذت بخش خود را از سر بگیرد. در آن سال مردم به ورسای راهپیمایی و خانواده سلطنتی را مجبور به ترک کاخ و اقامت در پاریس کردند. این یک پیروزی برای شورشیان بود، اما فرصتی به ملکه داد تا زخم‌هایی را که باز کرده بود التیام دهد و با مردم ارتباط برقرار کند. ملکه درسش را نگرفته بود. در طول اقامتش در پاریس یک بار هم کاخ را ترک نکرد. آرزویش در حال پوسیدن بودند. در سال 1792 زوج سلطنتی از کاخ به زندان منتقل شدند، زیرا انقلاب رسما پایان سلطنت را اعلام کرد. سال بعد لویی 16 محاکمه، گناهکار شناخته و اعدام شد. در حالی که ماری آنتوانت منتظر سرنوشت مشابهی بود، به سختی جانی از او دفاع کرد. نه یکی از دوستانش سابقش در دربار، نه یکی از دیگر پادشاهان اروپا که به عنوان اعضای خانواده سلطنتی کشورهای خود همه دلایل را داشتند تا در دنیا نشان دهند که انقلاب هیچ هزینه‌ای ندارد. حتی خانواده خودش در اتریش، از جمله برادرش که اکنون بر تخت سلطنت نشسته است. او تبدیل به منکر جهان شده بود. سرانجام او در اکتبر 1793 بدون هیچ پشیمانی اعدام شد. تفسیر: از همان اوایل ماری آنتوانت خطرناکترین نگرش ها را پیدا کرد. به عنوان یک شاهزاده خانم جوان در اتریش بی نهایت مورد تملق قرار می گرفت. او به عنوان ملکه آینده دربار فرانسه در مرکز توجه همگان قرار داشت. او هرگز یاد نگرفت که دیگران را مجذوب یا راضی کند تا با روانشناسی فردی آنها هماهنگ شوند. او هرگز مجبور نشد برای رسیدن به راه خود کار کند، از محاسبه، حیله‌گری یا هنرهای متقاعدسازی استفاده نماید و مانند همه کسانی که از سنین پایین مورد افراط قرار می‌گیرند تبدیل به هیولای بی احساس شد. ماری آنتوانت کانون نارضایتی کل کشور شد، زیرا ملاقات با فردی که هیچ تلاشی برای اغوا کردن شما یا متقاعد کردنتان نمی کند، حتی اگر فقط به قصد فریب باشد، بسیار خشمگین است و تصور نکنید که او دوره گذشته را نشان می دهد یا حتی نادر است. نوع او امروزه بیشتر از همیشه رایج است. چنین تیپ هایی
در حباب خودشان زندگی می کنند. به نظر می رسد که احساس می کنند پادشاه و ملکه به دنیا آمدند و توجه به آنها مدیون است. آنها ماهیت هیچ کس دیگری را در نظر نمی گیرند، اما با غرور خودپسندانه ماری آنتوانت بر سر مردم می کوبند. در کودکی ناز پرورده و مورد علاقه و در بزرگسالی هنوز معتقدند که همه چیز باید به سراغشان بیاید. آنها که از جذابیت خود متقاعد شده اند هیچ تلاشی برای جذابیت، اغوا و متقاعد کردن نمی کنند. در حوزه قدرت چنین نگرش های فاجعه آمیز هستند. همیشه باید به اطرافیان خود توجه کنید، روانشناسی خاص آنها را بسنجید، کلمات خود را مطابق با آنچه می‌دانید آنها را مجذوب و اغوا می‌کند تنظیم کنید. این نیاز به انرژی و هنر دارد. هرچه ایستگاه شما بالاتر باشد، نیاز بیشتری به هماهنگی با قلب و ذهن افراد پایین‌تر خواهید داشت و پایگاهی به منظور پشتیبانی برای حفظ شما در اوج ایجاد می کند. بدون آن پایه قدرت شما کاهش می یابد و با کوچکترین تغییر در بخت و اقبال کسانی که در پایین هستند با کمال میل به سقوط شما کمک می کنند. رعایت قانون. در سال 225 پس از میلاد چاک لیانگ، استراتژیست چیره دست و وزیر ارشد حاکم شو در چین باستان، با وضعیت خطرناکی مواجه شد. پادشاهی او یک حمله همه جانبه به شو از شمال انجام داده بود. خطرناکتر از این که او با ایالتهای وحشی در جنوب شو به رهبری پادشاه منگو متحد شده بود. چاک لیانگ باید با این تهدید دوم از جنوب دست و پنجه نرم می کرد تا بتواند امیدوار باشد که او را در شمال دفع کند. در حالی که چاک لیانگ برای لشکرکشی به سمت جنوب علیه بربرها آماده می شد، مرد خردمندی در اردوگاهش توصیه هایی به او کرد. این مرد گفت غیر ممکنه که منطقه رو با زور آروم کنیم. لیانگ احتمالاً منگو رو شکست میده، اما به محض اینکه دوباره به سمت شمال بره تا باهاش مقابله کنه، منگو دوباره حمله میکنه. مرد خردمند گفت به دست آوردن دلها بهتر از شهرهاست. بهتره با قلب جنگید تا سلاح. امیدوارم در به دست آوردن دل این مردم موفق باشین. چاک لیانگ پاسخ داد شما افکار من رو خوندید. همانطور که لیانگ انتظار داشت، منگو حمله قدرتمندی را آغاز کرد، اما لیانگ یک تله انداخت و توانست بخش بزرگی از ارتش منگو از جمله خود پادشاه را به اسارت بگیرد. اما او به جای مجازات یا اعدام زندانیان خود، سربازان را از پادشاهشان جدا کرد. قل و زنجیر آنها را برداشت، آنها را با غذا و شراب تجلیل کرد و سپس مورد خطاب قرار داد. او گفت همه شما مردانی درستکار هستید. من معتقدم که همه شما والدین، همسران و فرزندانی دارین که در خونه منتظر شما هستند. بدون شک اونها برای سرنوشت شما اشک می‌ریزند. من شما را آزاد می‌کنم تا نزد عزیزانتون به خونه برگردید و به اونها دلداری بدین. مردان با چشمانی اشکبار از لیانگ تشکر کردند. سپس او کسی را به دنبال منگو فرستاد. لیانگ پرسید اگر من تو رو آزاد کنم چه کار میکنی؟ پادشاه پاسخ داد من دوباره ارتش خود رو جمع خواهم کرد و اون رو در برابر تو به نبردی سرنوشت ساز هدایت میکنم. اما اگر برای بار دوم من رو اسیر کنی، در برابر برتری تو سر تعظیم فرود خواهم آورد. لیانگ نه تنها دستور آزاری منگو رو صادر کرد، به او یک اسب و زین هدیه داد. وقتی ستوانهای عصبانی تعجب کردند که چرا او این کار را کرد، لیانگ به آنها گفت من میتونم اون مرد رو به راحتی دستگیر کنم. من برای به دست آوردن قلب اون تلاش میکنم. وقتی این کار رو بکنم، آرامش به خودی خود در جنوب به وجود خواهد اومد.
همانطور که منگو گفته بود دوباره حمله کرد، اما افسران خودش که لیانگ با آنها خیلی خوب رفتار کرده بود علیه او شورش کردند. او را دستگیر نمودند، به لیانگ سپردند و او دوباره همان سوال قبلی را از او پرسید. منگو پاسخ داد که منصفانه مورد ضرب و شتم قرار نگرفته، بلکه فقط توسط افسران خود خیانت شده است. او قصد داشت دوباره بجنگد، اما اگر برای بار سوم اسیر میشد در برابر برتری لیانگ تعظیم میکرد. در ماه‌های بعد لیانگ بارها و بارها منگو را فریب داد و بار سوم و چهارم و پنجم او را دستگیر کرد. هر بار نارضایتی سربازان منگو بیشتر میشد. لیانگ با آنها با احترام رفتار کرده بود. آنها قلب خود را برای جنگ از دست داده بودند. اما هر بار که چاک لیانگ از منگو میخواست که تسلیم شود، پادشاه بزرگ بهانه دیگر می آورد. مثلا تو من را فریب دادی، من از بدشانسی باختم. اگر دوباره من را اسیر کنی قول میدم و قسم میخورم که به تو خیانت نمی کنم. بنابراین لیانگ او را رها کرد. وقتی منگو را برای ششمین بار دستگیر کرد دوباره همان سوال را از پادشاه پرسید. پادشاه پاسخ داد اگر من را برای بار هفتم اسیر کنی وفاداری خود را به تو خواهم داد و دیگه شورش نخواهم کرد. لیانگ گفت خیلی خوب، اما اگه دوباره دستگیرت کنم تو رو آزاد نخواهم کرد. حالا منگو و سربازانش به گوشه‌ای دوردست پادشاهی خود یعنی منطقه ووگه گریختند. منگو که بارها شکست خورده بود تنها یک امید داشت. او از پادشاه و توگو از ووگ که ارتشی عظیم و وحشی داشت کمک می گرفت. جنگجویان ووتوگو زرهی از انگورهای محکم بافته شده آغشته به روغن می پوشیدند و سپس به سختی غیر قابل نفوذ خشک می شدند. با منگو در کنارش ووتوگو این ارتش قدرتمند را به سوی لیانگ برد و این بار استراتژیست بزرگ ترسیده به نظر می رسید و افرادش را به عقب نشینی شتاب زده هدایت می کرد، اما او فقط ووتوگو را به دام می برد. او مردان پادشاه را در دره‌ای باریک گرفت و آتش‌هایی را اطراف آنها روشن کرد. هنگامی که آتش به سربازان رسید کل ارتش ووتوگو در آتش سوخت. البته روغن موجود در زره آنها بسیار قابل اشتعال بود، همه از بین رفتند. لیانگ موفق شده بود منگو و همراهانش را از قتل عام در دره جدا کند و پادشاه برای هفتمین بار خود را اسیر یافت. پس از این کشتار لیانگ طاقت رویارویی دوباره با زندانی خود را نداشت. رسولی نزد پادشاه اسیر فرستاد. اول من رو مأمور کرده که تو را آزاد کنم. اگر میتونین ارتش دیگه ای رو علیه اون بسیج و یا یه بار دیگه برای شکست دادن اون تلاش کنی. پادشاه با حقحق روی زمین افتاد. روی دست و زانو به سمت لیانگ خزید و جلوی پای او به سجده افتاد. منگو فریاد زد ای وزیر بزرگ، عظمت بهشت مال توست. ما مردان جنوب دیگه هرگز در برابر حکومت شما مقاومت نخواهیم کرد. لیانگ پرسید الان تسلیم شدی؟ منگو گفت من پسرانم و نوه‌هایم عمیقاً تحت تاثیر رحمت بیکران و حیات بخش جناب شما هستیم. چطور تسلیم نشیم؟ لیانگ با یک ضیافت بزرگ منگو را گرامی داشت. او را دوباره بر تاج و تخت مستقر کرد. سرزمین‌های فتح شده اش را به حکومت خود بازگرداند. سپس با ارتش خود به شمال بازگشت و هیچ نیروی اشغالی باقی نگذاشت. لیانگ هرگز برنگشت. او نیازی به این کار نداشت. منگو فداکارترین و تزلزل ناپذیرترین متحد او شده بود. تفسیر: چاک لیانگ دو گزینه داشت. سعی کنید بربرها را در جنوب با ضربه کوبنده شکست دهید یا با صبر و حوصله و به مرور زمان آنها را به سمت خود ببرید.
بیشتر افراد قدرتمندتر از دشمن خود اولین گزینه را انتخاب می کنند و هزینه گزینه دوم را در نظر نمی گیرند، اما قدرتمندان واقعاً به آینده فکر می کنند. گزینه اول ممکن است سریع و آسان باشد، اما به مرور زمان احساسات زشتی را در دل شکست خوردگان ایجاد می کند. کینه آنها تبدیل به نفرت می شود. چنین خصومتی شما را در خطر نگه می دارد. شما انرژی خود را صرف محافظت از آنچه به دست آورده اید می کنید و تدافعی می شوید. گزینه دوم اگرچه دشوارتر است، نه تنها آرامش خاطر را برای شما به ارمغان می آورد، دشمنی بالقوه را تبدیل به ستون حمایت می کند. در تمام برخوردهایتان یک قدم به عقب برگردید. زمانی را برای محاسبه و هماهنگ کردن خود با ساختار عاطفی و ضعف‌های روانی اهدافتان اختصاص دهید. زور فقط مقاومت آنها را تقویت می کند. برای بیشتر مردم قلب کلید اصلی است. آنها مانند کودکان هستند که تحت کنترل احساسات خود می باشند. برای نرم کردن آنها سختی را با رحمت جایگزین کنید. با ترس‌های اصلی و عشق‌های آنها آزادی، خانواده و غیره بازی کنید. هنگامی که آنها را از هم پاشیدید، دوستی مادام العمر و متحدی بسیار وفادار خواهید داشت. دولت‌ها مردان را فقط به صورت دست جمعی می‌دیدند، اما مردان ما که نامنظم بودند تشکیلات نبودند، بلکه افراد بودند. پادشاهی ما در ذهن هر مرد نهفته است. نکات کلیدی در قدرت. در بازی قدرت شما توسط افرادی احاطه شده اید که مطلقاً هیچ دلیلی برای کمک به شما ندارند مگر اینکه به نفع آنها باشد، و اگر چیزی برای ارائه منافع شخصی آنها نداشته باشید، احتمالاً آنها را دشمن خواهید داشت، زیرا آنها فقط یک رقیب دیگر را در شما خواهند دید. یک اتلاف وقت بیشتر. کسانی که بر این سردی غلبه می کنند همانهایی هستند که کلیدی را پیدا می کنند که قفل قلب و ذهن غریبه را باز می کند. او را به گوشه خود می فریبند. در صورت لزوم او را برای یک مشت نرم می کند. اما بیشتر مردم هرگز این سمت از بازی را یاد نمی گیرند. وقتی با شخص جدیدی آشنا می شوند، به جای اینکه عقب نشینی کنند و ببینند که چه چیزی این شخص را منحصر به فرد می کند، درباره خودشان صحبت می کنند و مشتاق هستند که اراده و تعصبات خود را تحمیل کنند. آنها بحث می کنند، لاف می زنند و قدرت خود را به نمایش می گذارند. آنها ممکن است آن را ندانند، اما در خفا دشمنی ایجاد می کنند، یک مقاومت، زیرا هیچ احساس آزاردهنده تر از نادیده گرفتن فردیت شما نیست و روانشناسی خود را نادیده می گیرید. این باعث می شود که شما احساس بیروحی و رنجش کنید. به یاد داشته باشید که کلید متقاعد کردن، نرم کردن افراد و شکستن آنها به آرامی است. آنها را با یک رویکرد دو جانبه اغوا کنید. روی احساسات آنها کار و با ضعف‌های فکریشان بازی کنید، هم نسبت به چیزهایی که آنها را از دیگران جدا می کنند، روانشناسی فردی آنها، و هم نسبت به آنچه با دیگران به اشتراک می گذارند، پاسخهای احساسی اساسی آنها. هوشیار باشید. احساسات اولیه را هدف قرار دهید: عشق، نفرت و حسادت. هنگامی که احساسات آنها را به حرکت درآورید، کنترل آنها را کاهش داده و در برابر متقاعد کردن آسیب پذیرتر کرده اید. هنگامی که چاک لیانگ می‌خواست یک ژنرال مهم رقیب را از اتحاد با تساو دشمن مخوف لیانگ منصرف کند، جزئیات ظلم تساو را شرح نداد یا به دلایل اخلاقی به او حمله نکرد. در عوض لیانگ پیشنهاد کرد که تساو واقعا به دنبال همسر جوان
زیبای ژنرال است. این به قلب ژنرال ضربه زد و او را به دست آورد. مائو تسه تونگ به طور مشابه همیشه به احساسات عمومی متوسل می شد و با ساده ترین کلمات صحبت می کرد. او که خودش تحصیل کرده بود در سخنرانی‌هایش از استعاره‌های درونی استفاده، عمیق‌ترین نگرانی‌های مردم را بیان و آنها را تشویق می‌کرد تا ناامیدی خود را در جلسات عمومی تخلیه کنند. او به جای بحث درباره جنبه‌های عملی یک برنامه خاص، چگونگی تأثیر آن را در ابتدایی ترین و ساده ترین سطح توصیف می کند. باور نکنید که این رویکرد فقط برای افراد بی سواد و تحصیل نکرده کار می کند. روی یک نفر و همه کار می کند. همه ما فانی با سرنوشت وحشتناک مشابهی روبرو و در آرزوی وابستگی و تعلق مشترک هستیم. این احساسات را تحریک و قلب ما را تسخیر می کند. بهترین راه برای انجام این کار یک تکان دراماتیک است، از نوعی که چاک لیانگ هنگام تغذیه و آزادی زندانیانی ایجاد کرد که تنها انتظار بدترین ها را از او داشتند. با تکان دادن آنها قلبشان را نرم کرد. با تضادها مانند این بازی کنید. مردم را به ناامیدی سوق دهید، سپس به آنها تسکین دهید. اگر آنها انتظار درد داشته باشند و شما از آنها لذت ببرید، قلب آنها را به دست می آورید. ایجاد لذت از هر نوعی که باشد معمولاً موفقیت را برای شما به همراه خواهد داشت، همانطور که از بین بردن ترس‌ها و ایجاد امنیت یا قول دادن به آن گاه باعث موفقیت می شود. حرکات نمادین اغلب برای جلب همدردی و حسن نیت کافی هستند. برای مثال، یک ژست از خودگذشتگی، نشان دادن این که شما هم مانند اطرافیانتان رنج می کشید، باعث می شود مردم با شما همزاد پنداری کنند. حتی اگر رنج شما نمادین یا جزئی و رنج آنها واقعی باشد. وقتی وارد یک گروه می شوید، یک ژست حسن نیت انجام دهید. گروه را برای اقدامات خشن‌تر که بعداً دنبال خواهند شد نرم کنید. زمانی که تی ای لارنس در طول جنگ جهانی اول در بیابان‌های خاورمیانه با ترک‌ها می‌جنگید، اتفاقی افتاد. به نظرش می‌رسید که جنگ‌های متعارف ارزش خود را از دست داده است. سرباز قدیمی میان ارتش‌های عظیم آن زمان گم شدند که در آن مانند یک پیاده بیجان به او دستور داده بودند. لارنس می‌خواست این را برگرداند. برای او ذهن هر سرباز پادشاهی بود که باید فتح می‌کرد. یک سرباز متعهد و با انگیزه روانی سخت‌تر و خلاقانه تر از یک عروسک می‌جنگد. تصور لارنس هنوز در جهان امروز صادق است، جایی که بسیاری از ما احساس بیگانگی، گمنامی و بدنامی نسبت به اقتدار می کنیم که همه اینها باعث می شوند بازی‌های قدرت آشکار و زور حتی غیر مولدتر و خطرناکتر شوند. به جای دستکاری، پیاده‌های بیجان کسانی را که در کنار خود هستند با هدفی که آنها را در آن به خدمت گرفته اید متقاعد و هیجان زده کنید. این نه تنها کار شما را آسان‌تر می کند، به شما آزادی عمل بیشتری می دهد تا بعداً آنها را فریب دهید. برای انجام این کار باید با روانشناسی فردی آنها سر و کار داشته باشید. هرگز ناشیانه تصور نکنید تاکتیکی که روی یک فرد مؤثر بوده است لزوماً روی دیگری نیز مؤثر خواهد بود. برای یافتن کلیدی که به آنها انگیزه می دهد، ابتدا آنها را وادار به باز کردن صحبت کنید. هرچه بیشتر صحبت کنید، بیشتر درباره علایق و ناپسندهایشان فاش می شوند. دستگیره ها و اهرم هایی که باید با آنها حرکت کنند.
سریع‌ترین راه برای ایمن‌سازی ذهن مردم این است که به ساده‌ترین شکل ممکن نشان دهیم چگونه یک عمل به آنها سود می‌رساند. نفع شخصی قوی ترین انگیزه است. یک هدف بزرگ ممکن است ذهن شما را تسخیر کند، اما به محض پایان یافتن اولین موج هیجان علاقه ظاهر می شود، مگر اینکه چیزی برای به دست آوردن وجود داشته باشد. نفع شخصی پایه محکم‌تر است. دلایلی که بهترین کار را انجام می‌دهند از یک روکش نجیب برای پوشاندن جذابیت آشکار به نفع شخصی استفاده می‌کنند. علت اغوا می‌کند، اما منفعت شخصی معامله را تضمین می‌کند. افرادی که در جذب ذهن مردم بهترین هستند اغلب هنرمندان، روشنفکران و افرادی هستند که طبیعت شاعرانه تری دارند. این بدان دلیل است که ایده ها به آسانی از طریق استعاره و تصویرسازی ارتباط برقرار می کنند. بنابراین همیشه سیاست خوبی است که حداقل یک هنرمند یا روشنفکر را در جیب خود داشته باشید که بتواند به طور ملموس ذهن مردم را جذب کند. پادشاهان همیشه استبلی از نویسندگان را در انبار خود نگه داشتند. فردریک کبیر ولتر خود را داشت تا زمانی که نزاع کردند و از هم جدا شدند. ناپلئون بر گوت پیروز شد. برعکس بیگانگی ناپلئون سوم از نویسندگانی مانند ویکتور هوگو که او را از فرانسه تبعید کرد، به عدم محبوبیت فزاینده و در نهایت سقوط او کمک کرد. بنابراین از خود بیگانگی کسانی که قدرت بیان دارند خطرناک و برای آرام کردن و استعمار آنها مفید است. در نهایت بازی اعداد را یاد بگیرید. هرچه پایه پشتیبانی شما گسترده تر باشد، قدرت شما قوی تر است. لویی 14 با درک این موضوع که یک روح از خود بیگانه و ناراضی میتواند شعله نارضایتی را برانگیزد، مطمئن شد که خود را برای پایین ترین اعضای کارکنانش دوست دارد. شما نیز باید دائما متحدان بیشتری را در همه سطوح به دست آورید. ناگزیر زمانی فرا خواهد رسید که به آنها نیاز خواهید داشت. تصویر، سوراخ کلید. مردم دیوار می سازند تا شما را دور نگه دارند. هرگز به زور وارد نشوید. فقط دیوارهای بیشتری را داخل دیوار خواهید یافت. در این دیوارها درهایی به قلب و ذهن وجود دارند و دارای سوراخ‌های کلید کوچکی هستند. از سوراخ کلید نگاه کنید. کلیدی را پیدا کنید که در را باز می کند و بدون هیچ نشانه‌ای از ورود اجباری به اراده آنها دسترسی دارید. قدرت، مشکلاتی در راه تحریک وجود دارند که با ورود به قلب انجام می شود. به همین دلیل هر کس در برابر تاج و تخت اقناع کند قبل از اینکه بتواند قلبش را تسخیر نماید، باید به دقت احساسات حاکم بر عشق و نفرت، آرزوها و ترسهای پنهانی او را مشاهده کند. تغییر روی کرد. هیچ تغییر احتمالی برای این قانون وجود ندارد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.